روز 6 نوامبر از زمان قبول کنستیتوسی تاجیکستان 23 سال پر می شود. کنستیتوسی که به گفته یک مقام بلندپایه دادگاه عالی یکی از 5 کنستیتوسی بهترین در جهان است. عبدالمنان دادازاده سردار ریاست کادرهای دادگاه عالی در یک مقاله در روزنامه رسمی جمهوریت نوشته است کنستیتوسی تاجیکستان دومین سند عالی حقوقی می باشد که در بین کشورهای اعضای اتحاد دولت‌های مستقل بعد از فدراسیون روسیه با راه رأی پرسی خلقی قبول گردیده است. آن در جهان به خاطر 5 کنستیتوسی بهترین داخل می شود که یکی از دستاوردهای بزرگی دورانی صاحب استقلالی کشور محسوب می یابد. مؤلف مقاله 4 کنستیتوسی بهترین دیگر را نام نبرده است و نگفته است که برتری قانون اساسی تاجیکستان از سندهای کشورهای دیگر دنیا در چی است. اما با گفته شاکرجان حکیموف سیاستشناس تاجیک کنستیتوسی مسابقه ورزشی نیست که در دنیای معاصر مقام اول و دوم و پنجم را داشته باشد. با گفته وی چنین بهاگذاری با کنستیتوسی از نقطه نظر علمی درست نیست. کنستیتوسی تاجیکستان 6 نوامبر سال 1994 و در زمان اوج جنگ داخلی از راه رأی پرسی قبول شده است. به قول حقوقشناسان مهمترین خدمت کنستیتوسی فراهم آوردن زمینه برای صلح و وحدت پس از جنگ داخلی ویرانگر بود. محمد رحیم‌زاده دکتر علم های حقوق شناسی و رئیس مرکز ملی قانونگذاری تاجیکستان روز 5 نوامبر در صحبت با رادیو آزادی گفت کنستیتوسی هرچند در شرایط دشوار و مرکب سیاسی تهیه شد اما برای یک چند ده ساله راهی کشور را معین کرد. متن کنستیتوسی از سال 1994 تا کنون 3 مرتبه تغییر خورده است. نخستین تغییرات سال 1999 وارد کرده شد. عمدترین تغییرات در آن سال تأسیس پارلمان دو پلاته‌ای عبارت از مجلس ملی و مجلس نمایندگان، اجازت دادن به ثبت نام حزب‌های دینی و عوض کردن مهلت پرزیدنتی از دو دوره 5 ساله تا به یک دوره 7 ساله بود. دستاندرکاران در تاجیکستان بعد 4 سال دیگر سال 2003 قلم به دست گرفتند و دیگر بار متن کنستیتوسی را روی میز گذاشتند و آن را اصلاح کردند. این دفعه تغییر و اضافه‌ها فراگیر 56 تا بود. مهمترین اصلاح نیز همین بود که یک دوره 7 ساله ریاست جمهوری به دو دوره 7 ساله مبدل شد. تغییرات تازه‌ای که بعد اصلاح دوم سال 2016 وارد شد هنوز هم در مطبوعات تکرار به تکرار یاد می شود. در رأی پرسی روز 22 می سال 2016 کنستیتوسی را برای رأی دهی به مردم پیشنهاد کردند که 40 تغییرات داشت. مهمترینش هم این بود که در آن اجازه دادن امام علی رحمان به حیث پیشوای ملت به طور نامحدود نامزدیش را به مقام رئیس جمهوری پیشنهاد کند. 39 سال نامزد به مقام پرزیدنتی را نیز از 35 سال قبلی تا به 30 سال پایین آوردند. یکی دیگر از اصلاح مهم در کنستیتوسی از بین بردن بنده بود که اجازه میداد در تاجیکستان حزب‌های دینی فعالیت کنند. اما محمد رحیم‌زاده میگوید تغییرات به کنستیتوسی ارزش آن را نمی‌کاهد بلکه آن را مکمل و مطابق به طلبات زمان می‌سازد. حقوقدان تاجیک به این سوال که اگر سند خوب باشد چرا اجرا نمی‌شود گفت رعایت تمام سند و قانون فرصت می‌خواهد و کنستیتوسی هم اینجا استثنا نیست. کنستیتوسی تاجیکستان از 10 باب و 100 ماده عبارت است و از مؤلفان اساسی آن حقوقشناسان برجسته اشوربای اموموف، ظریف علیزاده، خلیفه بابا حامیدوف، رحمت الله زائیروف و عبدالمجید دوستیوف هستند. اشوربای اموموف یکی از مؤلفان متن کنستیتوسی تاجیکستان در صحبت با رادیو آزادی گفت این شب و روز آدمانی که درباره کنستیتوسی گپ میزنند خیلی زیاد شدند و نخواست در مورد تقدیر منبعی متن قانونی آفریده‌اش از این بیشتر صحبت کند.